سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به پارت پنجم از جلسه 28 و این پارتی که پارت آخره و قرار نورپردازی در واقع روز رو کامل بکنیم و دوربین گذاری هم کامل بکنیم و بریم برای رندرش. خب بچه ها، من یه سری اشتیارهای دوباره بازم دانلود کردم، میخوام اینا رو تست کنم و ببینم چجوریه و اینکه این اشتیارهای رو چجوری گفتم اشتیارها رو براتون حتما میذارم که بتونید استفاده بکنید. حالا من دوباره همه اینا رو بگیرم، نمیدونم حالا دقیقا کدوم رو آوردم. بریم اینجا، همه اینو بگیرم بیاندازم اینجا. امیدوارم دوباره اونا دیگه آپلود نشه. آره عالیه. اشتیار روش کلیک میکنم و ببینید اینو میندازم چجوری چه نوری ما میده. نور خوبیه. قبلش بذارید من اینو بردارم، خورشید و فقط نور خود کار رو میخوام ببینم. ببینید این خیلی نور خفنیه، نور قشنگیه. این یه ذره شدتش کمتر بشه، مثلا میتونه بشه 5/10، یکم ابرا بیشتر مشخص باشه. به نظر من خیلی بهتره و اینو تست بکنیم. اینا نور خوبیه ولی خب به قبلیه نمیرسه. بذارم 1 شدتش رو ببینم چه تأثیری میذاره. دقیقا شما عین من اشتیارهای مختلف رو تست کنید بچه ها. اینم خیلی باحاله چون این کوه داره پوشش، برای من خیلی جالب بود. اینم نور خوبی میده. بذار بچرخونم. بریم بچه ها، نکته‌ای که هستش، ببین الان مثلا خورشید این کجاست. یکم سخت میشه خورشید اینو پیدا کرد. نکنید خورشیدمون اونجاست تقریبا، نمیدونم. آره دیگه اونجاست. من اینو میچرخونم. آره نمیدونم اونجوری سایه به من بده یا نه. من اینو میذارم رو حالت ری تریسینگ. خب یه البته زیاد به من خروجی نمیده. بذار اینو بندازم، یا مثلا این واسه خارجی واسه رندرش خیلی خوبه. این بذارید اینو بندازم. یه صحنه باشه که نور خورشید ما داشته باشیم، یعنی سایه به ما بده، ولی خب حالا این نمیده. تو ری تریسینگ معمولا اون سایه‌ای که میخوایم داخل کار داشته باشه اون میده، ولی خب ما میگیم از این واسه لومن شبیه سازی میکنیم، یعنی خورشید رو میذاریم جاش. من دوباره این رو بذارم. خوبه میچرخونم. بذار البته از حالت ری تریسینگ باید خارجش کنم، اینجا و اینجا. عالیه. خب حالا میتونه در همین حین میتونه خورشید بیاد، ولی خورشید نباید جوری بیاد که به کار دیگه نخوره. میری چی میگم؟ مثلا خورشید بذارید من روشنش بکنم. الان میبینید زیاد به این نور خورشید باید دقیقاً بره پایین و حالت غروب بگیره. ببینید یه همچین چیزی باید بشه، مثلا بچرخه بیاد این بر. این چی میگم؟ یه ذره حالت تاریک میشه به نظر من و جالب نمیکنه کار. البته شدت نورش رو میتونم بیشترش کنم، ولی این باز یکم قابل تحمل تره، ولی همون حس غروب رو داره دیگه. البته بذارم اینو یکم نور بهتری داشته باشیم و اینم بدم به کار. اینم خوبه و اونه که اشتیارهای من میارم که حالت شب بود، اینو میدم بهش، ولی اینتنسیتیش کم میکنم، میزنم 1/10.
خب و میام و اینو میچرخونم که حالت شبش میخوام اینجا باشه. میدونم خورشید داره ولی یه ذره به حالت شبم میخوره. ببینید یکم حس بهتری میده. به این نور مصنوعی هم اضافه بشه خیلی باحال تره به نظرم. نمیدونم اینا چی اومده این ور. اوه این اشاره دومه. اینو باید خاموش بکنید که اینجوری بشه. نکنید الان خیلی بهتر شد. خب این اشاره دوم من روشن میکنم. این جفتش یه آسمونه، فقط اون یکی نورش کمتره. روز شده اون یکی شب شده. خیلی حرکت جالبی. خودم تا تست نکردم ولی اینجا رو تست کردم، خیلی جواب بود به نظر خودم. و دایرکشنال لایت رو روشن میکنم. اینجا دیگه الان خب خورشید میتونه برای ما اون سایه رو داشته باشه. ببینید اینجا بیاد این ور همچین چیزی. ببینید حالا این لوکسش هم میتونه تغییر بکنه، مثلا 5 بشه یا 3 بشه. موویبل خوبه. حالا باز تنظیمات دیگه هم داره، میتونیم از تمپرچرش حالا تغییر بدیم، یا مثلا تمپرچرش رو مثلا میتونیم بزنیم 4500 که اون حالت گرمی صحنه رو ما بده. یعنی یه ذره با HDRI میتونه مچ تر بشه و تاثیرش رو بذاره. اینا درست هم بچه، اینا دور اینجوری مشخصه. یا مثلا میتونه 3000 اگه بذاریم خیلی دیگه گرم میشه، میبینید؟ ولی خب خوشگل میشه. این نورا رو من حذفش کنم، اینو حذف که نه خاموشش بکنم. نکنید الان خیلی زیاده. میذارم 4000 کم اون نوره رو داشته باشه، ولی خب به HDRI نمیخوره دیگه. میدونی چی میگم؟ بزنم 5000. الان باز یکم بهتره. میتونم این دایرکت لایت اینتنسیتیش رو زیاد کنم، یعنی تأثیر نور رو فضا. میبینید یه ذره تأثیرش خیلی بیشتر شد. حتی این میزنم 5. خود حجم ما که اینجاست میتونه چه اتفاقاتش بیفته؟ رنگ دیگه این میبینی کالر میتونه یکم تیره تر بشه. اصلا اون سفیدیه خیلی داره تو نور خودش رو نشون میده. و بذاری کلن من اینو یکم تاریک ترش بکنم. یه سیو. اوکی نشد فکر کنم. اونه که متریالش رو میام تاریک ترش میکنم. آره ببین خیلی دیگه تاریک شد. میام بالا اینجا مثلا عالیه. ببینید یه سایه خیلی خوبی داریم. ببین مثلا اینجا اصلا واقعا نور این سایش خیلی خوبه، مثلا روی کار میشینه. بریم یه چند تا دوربین گذاری بکنیم. ببین بچه‌ها من دوربین گذاری حین پروژه دارم انجام میدم، چون همین جاشا میچرخیدم این چند تا حالت دوربین دیدم. یه جای مثلا یه سری کادرایی دیدم که به نظرم خودم خیلی خوب بود. این فوکوس رو بچه‌ها برمی‌دارم، دیزیبلش میکنم، یعنی دونات او چی اوورراید. رندرام میخوام عمودی بگیرم، چون عمودی خودم خیلی حال میکنم با عمودی. نگاه اینجا خوب بود. این متریال الان اینجوری شده به خاطر اینه ها. اینه که من روشنش میکنم. من اون اشتباهی درست کرده بودم. نکنه ببینی الان اصلا متریال مهم نیست. حتی اینو الان میتونیم بزنیم روی دیتیل لایتینگ، معلوم نمیشه هیچی روی لایتینگ. خب معمولا همین کار بکنید. ببینید چه رفلکشن خوبی داریم. به این رفلکشن الان تو پس ریسینگ شاید بهتر باشه، ببینید. ولی خب شما هیچ موقع کارتون رو پس ریسینگ به کارفرما تحویل نمیدید که 100% روی قسمت لیته، که به نظر من اینه مثلا خودش خیلی خفنه. یه دونه اینجا میذارم، اینجا
خود این خیلی احساس میکنم حالا اون اسکیلش میتونه کمتر بشه، ولی مثلا 0.2 بشه، اون خورا اسکیلش همونجور میمونه، زیاد چیز نیست. اینو میذارم اینجا، از دوربین در میام. نکنیم مثلا اینو میتونیم چیکار بکنیم، یه ذره بچرخونیمش این درختای گنده اون پشت نیفته. ببینید اینجوری. حالا میخوام دوباره برم داخل دوربین، ببینید الان باز یکم منطقی تر شد اون نوره. از این در میام. این دوربین چیه؟ این دوربین گذاشتیم. حالا یه کپی آلت میگیریم میایم جلو، ببینید تو دوربین گفتم دوربین 4 دیگه، یا 3 یا 5. ببین اینجا خیلی خوبه، اینجا هم خیلی باحاله. حتی میتونیم مثلا اینو حتی زوم تر بکنیم یکم تو این دوربین. بذارید دوربین رو من سلکتش کنم، دوربین 4 میتونین یکم زوم تر بشد. ببینید از این میام بیرون. این دوربین گذاری کاملا به خودتون بستگی داره، اصلا من نمیگم الان عین من دوربین گذاری کنید، ولی خب تمرین کنید. 100% توی این پروژه خیلی جاهای مختلف یه کادرهای خیلی خفنی میتونید ببندید که حالا هر چشمی یه چیزی رو میبینه. ببینید این خیلی باحاله. اینجا خیلی باحاله. میام بیرون، یه کپی دیگه از این خودشو تکون دادم. آلت رو میگیرم، یه دونه از این. ببین مثلا اون گوشه های کار مثلا اینجا خیلی باحاله. ببینید یه حالت تمیزی، اون حالت مدرن رو داره. اینجا هم خیلی خوبه. کمی عقب‌تر. عالیه. اینجا هم خوبه اگه آدم بذاره اینجا. میام رو حالت فالیج سلکت، اینجا برمی داریم یه ذره میذاریم این جلو. حتی از این یه کپی میگیریم مثلا میذاریم اینجا. میذاریم اینجا. عالیه. حالا ببین چند تا دوربینامون رو ببینیم. به نظر من اوکیه و این فکر میکنم باید بیشتر بچرخه، چون احساس کردم. میام اینجا، احساس کردم این ور بیشتر به اون نور نیاز داره. نور که نه، بک‌گراند منظورمه. بیام عقب. آن لید میگه خیلی رفت عقب دیگه. میام یکی از اینا رو میزنیم، واردش میشیم. حالا می داخل دوربینا ببینیم مثلا چجوریه. دوربین اول این خوبه، ولی خب اون حالت فوکوسش به نظر خود من زیاد خوب نیست. اینجا سرچ میکنیم این سین کامرا رو میزنیم، میایم یعنی دوربین رو سلکتش میکنیم و به این حالت یه پس رسین. یه کوچولو میخوام فقط ببینم چه شکلی میشه.
خب بچه من یکم این دوربین تنظیمش کردم، ولی خب باز حالا اون فوکوسش زیاد خوب نشدش و خیلی بیشتر روش کار کرد. و بریم یه چک بکنیم ببینیم دوربینا به چه شکله. مثلا یه دونه اینجا گذاشته بودیم، میتونه یه کوچولو بیاد پایین تر اینجا. فوکوسش هم میتونه خاموش بشه، ببینم مثلا اینجا خوبه. خوبه فوکوسش البته خوبه. و بریم دومی. اینم جزء دوربین گذاری خوب بود که اینو من میذارم یه ذره این برتر. یه همچین ویوی دوست دارم داشته باشیم. و این سومی هم که اینجا بود عالی، اینم عالیه. این جاش بده، ببینید همچین چیزی، ببینید خیلی خفنه. نمیدونم حالا اینجا دوربین شماره 5، بریم 5 رو بزنیم، بیایم قسمت فوکوسش اینجا، اینو میزنیم روی منوال و یه دونه میدیم به این. خوبه ها، ولی خب هنوز به اون پختگیه نرسیده. باید خیلی روی این فوکوس کار کرد. ببینید قشنگ اون حرکت رو اینجا مثلا بد نیست. باید یکم وقت گذاشت روش و بهتر تنظیمش کرد. اینجا هم همینطور، یک کوچولو بیاد اینجا رو نوک. اگه هم نباشه یه ذره از این بالا بگیریم بد نیست. ببینم حالا اینجا میذاریم باشه، بهتر شد الان. و بریم سراغ دوربین بعدی، دوربین شماره 6 هم که اینجا بود. بریم به نظر من اولیو میتونیم یه رندر بگیریم، یا مثلا اینم نه، اینو مثلا سومی میتونیم یه رندر بگیریم بریم چه شکلی میشه. حالا چهارمی بگیریم. یه نیو فوله درست میکنم به نام رندر، میریم داخلش یه لول سکونس. اینو میگم ولی خب بقیه دیگه خودتون طبق همین بگیرید. بخشید لول سکونس رو درست کردم. سینماتیک، این لول سکونس، میریم داخلش دوربین شماره 4، بریم داخلش اینو هم میندازیم اینجا. دوربین شماره 4 که میشه این، میندازیم اینجا و اوکی اینجا. و قسمت رندرش میریم اینجا، اینو میذاریم 2160 در 3840 کیفیت 4K. اینم روشن میکنیم. همین کارا رو میکنم شما انجام بدید. و این اوکی، اینم اوکیه. میایم اینجا های رزولوشن رو روشن میکنیم و آنتی الیاسینگ رو روشن میکنیم که مثلا اینو میذاریم 2 تا یه تست رندر بر ما بگیره. و تیک اینم میزنیم، اکسپتش میکنیم. بذارید من یه جا هم براش مشخص کنم. برید اینجا میای یه جا براش اینجا مشخص میکنیم، روی همینجا اوکیش میکنم و اکسپت. قبل اینکه رندر رو بگیرم یه سیو کنم. این سیو خیلی مهمه، چون اینقدر کار کردیم نمیخوام واقعا بپره.
میریم داخلش، اینا هم اوکیه. یالا رندر معمولیه و بذارید من بیام. این یه ذره طول میکشه بچه‌ها شیدرها رو بشناسه و بعد رندر بگیره. معمولا اولین رندرها همین اتفاق میفته. خب بچه‌ها من این دوربین رو در نظر گرفتم که واسه رندرش و رندرش رو گرفتم به این صورت شد. ولی خب حالا اون فوکوسش اینا یکم کار داره، ولی خب اینجا مثلا خوب فوکوس شده و رندر خوبی رندر خوبی شده در لحاظ نور. منم که ماشاءالله زبونم میگیره. و اینکه یه نکته سعی کنید بچه‌ها، من 2 تا HDRI گذاشته بودم، یه مشکل خورد. یعنی که شما اگه اینا رو قطع، مثلا من این خورشید رو قطع کنم رندر بگیرم، خورشید توی رندر روشن میشه. خب و اینکه سعی کنید که من حالا یه سری روش‌ها هست که مثلا رندر شب و رندر روزو کاملا از هم جدا میکنیم و لولش کلا جدا میکنیم، مثلا پروژهش باید جدا بشه و اونجا دوباره بر رندر گرفته بشه. مثلا دایرکشنال لایت من الان خاموش کردم، توی رندر دوباره روشن میشه. پس من یه دونه از HDRI برداشتم، همون یه دونه HDRI گذاشتم بمونه واسه رندر شبش. فقط حالا میام تغییرش میدم و دوباره میذارم روی حالت شب یا روز. مثلا این الان خودش خیلی رندر، بذارید من بزنم 200 دیگه رندر نمیگیرم. من اینو یکم بزرگترش کنم چون رندرش یکم طول میکشه. کیفیت بالا گذاشته بودم که واسه رندرش بتونیم یه کیفیت خوبی داشته باشیم. ببینید رندراتون در واقع اگه نورپردازی دقیقا عین من انجام داده باشید همچین چیزی در میاد. و اینکه بذارید من میام اینجا خورشید رو روشن بکنم. یه نکته هم هستش توی تنظیمات رندر. ببینید بچه‌ها من اینجا اینو ببینید 2160 اگه میخواید عمودی بگیرید 2160 این ور بزنید، 3840 رو این ور بزنید. دقیقا عین همین که الان زدم و جابجا نزنید چون رندرتون مستطیلی میشه. اینم یه نکته. و تنظیمات رندرش هم بچه‌ها به این صورت ببینید روی PNG گذاشتم، این روشنه، آنتی آلایسینگ گذاشتم، مثلا تست رندر این 2 باشه، این 16 اوکیه و های رزولوشن هم روشنه و اینا هم که هستش. و نکته بعدی این که حالا بریم رندرها رو در واقع همین دوربین گذاری کردیم روی حالت یکم صفحه بزرگتر ببینیم. دیگه رندرش نمی کنم چون خیلی طولانی میشه. برید از اون اول ببینیم. این الان اون فوکوس دوربین زیاد خوب نیست و مشکل داره که حالا خیلی راحت میشه بیایم و اینو بذارید برش دارم چون خودم واقعا یکم رو مخمه اینجوری باز یکم قابل تحمل تره. یکم کند شده ببینید همچین چیزی. حالا رو حالت پسترسینگ میذاریم یا روی حالت مختلف. این حالا درخت درست میشه، داخل رندر هم دیگه درست میشه اونجا. ببینید یه همچین چیزی اینجا داریم. و دوربینای بعدی چون دیگه دوربین گذاریمون تمومه، فقط داریم چک میکنیم. مثلا این میتونه یکم حالت پایین بیاد. این نورایی که اینجا داریم و من برش میدارم. این سایه ها میره، سایه ها بره که نداشته باشیمشون. اگه میخواید رندر بگیرید سعی کنید رندر روز بگیرید اینا رو پاک کنید چون توی رندر کاملا همشون میفته. و اینم خیلی جالب شد. ببینید خیلی نورپردازی ساده ای و تمیزیه. ما همچین چیزی میخوایم داخل کارمون و اینکه
اصلا ما الان فضاسازی نکردیم، متریال ندادیم، فقط نور رو درست کردیم که به یه نتیجه مطلوبی رسیده باشیم. ببینید چقدر خوب شدین، خیلی رندر خوبی شد. آقا دوربین خیلی جالبی شد و کادر خیلی خوبی تونستیم ببندیم. اینم همینطور و اینجا هم اینم همینطور که من اینو خیلی دوست دارم و کادر خیلی خوشگلیه. حالا همینو ما رندر شبش میکنیم، میایم اینجا HDRI مثلا میذاریم روش، همینو میذاریم روی، الان روی 1 میذاریم رو 3/10 یا 1/10. خب خورشید خاموشش میکنیم و نورای مصنوعی رو روشن میکنیم. ببینید یه همچین چیزی، ولی خب این یکم باید HDRI روشن‌تر بشه. 2/10. ببینید همچین چیزی اینجا داریم. حالا F11 رو میزنم، صفحه من بزرگ بشه. ببینید چقدر خوب شدین، خیلی رندر بالیه. اینم همینطور. حالا رندر نشده اینجوری ها، حالا گیر ندید به اینکه الان چرا درخت ها اینجوری هن، اون چرا اونجوریه. این باید کاملا همشون رندر بشه. ببین اینم شما باید جلوشو کامل نور بذارید، یه سری نورای حالا خطی میتونید زیر بذارید و اینجا رو پر بکنید که حالا من روی اصلا جلو اصلا کار نکردم. اینجا هم همینطور. ببینید این خیلی قشنگ شد، رندر خیلی جالبی شدین و این هم همینطور. به نظر من کادر خیلی قشنگیه. این شما سعی کنید بچه‌ها کادرهای مختلف رو ببندید و حتما داخل اینستاگرام بذارید و منو تگ بکنید که منم ببینم و لذت ببرم. و همین، مرسی که تا آخر آموزش با من بودید و این آموزش تا آخر نگاه کردید. تا جلسه بعد و یه سری نکات دیگه و ورکشاپ های بعد، نمیدونم دیگه، کم کم داریم نزدیک میشیم به قسمت انیمیشن و در واقع بلوپرینت نویسی که انشالله اونجا میتره کنیم. همین، لایک و کامنت و سابسکرایب به کانال یادتون نره، حتما به دوستاتون معرفی بکنید و خدا نگهدارتون.